برای بافت این کیف شما از هر نخی که مد نظرتون هست میتونید استفاده کنید. اگر بخواید از کانوا استفاده کنید میتونید از کانواهای ایرانی مثل اکریل تاب، اکریل بافت، میومی، فدک از این کانوا استفاده کنید. اگر هم بخواید از کانواهای ترک استفاده کنید، کانواهایی که درصد کتان توش داشته باشه، مثل همین کتانی که من دارم استفاده میکنم، این مارک یا کانوای یارن آرت خوبه و حالا از خانواده آلیز هم آلیز بیبی بیست مناسب هست. اگر هم بخواید از مکرمه ها استفاده کنید، مکرمه پلی استر تک سوزنه و 2 سوزنه مناسبه. از مکرمه کتان تک سوزنه هم میتونید استفاده کنید. ابعاد این کیف کاملا سلیقه‌ایه. شما میتونید کیف پول ببافید، میتونید کیف لوازم آرایش ببافید یا کیفای بزرگتر. تعداد زنجیره ها و رج هایی که ما قراره ببافیم برای اندازه کیف ها رو من داخل دیسکریپشن براتون می نویسم، حتما اونجا رو هم بخونید. خب بریم که آموزش رو شروع کنیم. ببینید برای شروع کار ما باید یک کفی بیزی ببافیم که آموزش کفی بیزی هم جزو آموزش های اولیه کانال هست. من لینکش رو داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم. اگر بلد نیستین ابتدا اون فیلم رو نگاه کنید که بافت کفی بیزی رو یاد بگیرید، بعد شروع به بافت مدل میکنید. گفتم اندازه کیف کاملا سلیقه‌ایه. این چون یک کیف لوازم آرایش هست و نخ من هم کانوا تقریبا نازکه، به اندازه 40 تا زنجیره من زدم و تعداد رج‌های کفی رو 3 رج بافتم. حالا شما کفی بیزی رو نگاه کنید متوجه میشید که من وقتی میگم 3 رج یعنی به چه صورتی هست. ما کفی رو دورگیری میکنیم، بعد مدل رو میبافیم. دقت کنید برای دورگیری قلاب رو از سمت داخل کفی به این صورت وارد پایه میکنیم، بعد وارد پایه بعدی میکنیم، یعنی 4 تا گندمی روی قلاب ما داریم. نخ اصلی رو از داخل پایه اول بعد پایه دوم عبور میدیم. حالا درشت نخ رو با نخ اصلیمون یکی میکنیم. دوباره از همینجا از داخل همین پایه قلاب به این صورت، بعد به این صورت. نخ اصلی از زیر این 2 تا پایه رد میشه، درشت نخ روی قلاب یکی میشن. دقت کنید از داخل همین پایه، یعنی جایی که ما گندمی رو بافتیم، یک بار به این صورت، بعد به این صورت نخ رو از زیر این 2 تا عبور میدیم، بعد با هم یکی میکنیم. این میشه دورگیری کفی. حالا شما برای بافتای دیگه فرقی هم نمیکنه که کفی مستطیل ببافین یا کفی بیزی، به این صورت کار رو دورگیری میکنید. این باعث میشه که یک دیواره روی کفی ما شکل بگیره و بافت یک مقدار بالاتر بیاد. ببینید این کفی ما هست، این دورگیری که یک دیواره کوتاهی روی کفی شکل گرفته. دور تا دور رو ما به این صورت دورگیریش رو انجام میدیم. خب بعد از اینکه ما کفی رو دورگیری کردیم میخوایم مدل رو شروع کنیم. این مدل بافت طوری هستش که ما اگر بخوایم از این سمت، یعنی از این قسمت که روی بافت هست کار رو ببافیم، مدل به سمت داخل میافته، پس باید برعکس بافت بزنیم. آخرین پایه‌ای که من دورگیری کردم اینجا هست، میام به اولین پایه با پایه بست یک اتصال میدم، یک زنجیره میزنم، حالا کار رو میچرخونم به این سمت، یعنی از سمت داخل کفی میخوایم بافت بزنیم. اینجا اولین پایه ما هست، داخلش رو شروع به بافت میکنیم. ببینید 4 تا پایه بلند به صورت نیمه میبافیم، یعنی فقط 2 تا نخهای اول رو یکی میکنیم. این 1، این 2، این 3 و این هم 4. حالا کل نخهای روی قلاب رو با نخ اصلی یکی میکنیم به این صورت. میایم روی پایه بعدی، روی پایه کوتاه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. روی پایه بعدی دوباره همین بافت رو تکرار میکنیم، یعنی 4 تا پایه بلند نیمه. اگر نختون ضخیم هست میتونید 3 تا پایه ببافین، اگر نازکتر هست میتونید 5 تا پایه ببافین.
این یک بار، فقط 2 تا نخ اول یکی میشه. این 2 بار، این 3 بار و این هم 4 بار. حالا کل نخهای روی قلاب به صورت همزمان یکی میشن. پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه. دوباره روی پایه بعدی ما این بافت رو تکرار میکنیم. ببینید این بیرون بافت ما هست که به این صورت در میاد. دور تا دور رو توی رج اول به این صورت میبافیم. یعنی یک پایه رو مدل میبافیم، 4 تا پایه بلند نیمه که بعداً با هم یکی میشن. پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه. به همین صورت این رج رو کاملش میکنیم. ببینید عزیزان، من رج اول مدل رو بافتم و بافت هم به این صورت میشه. خب برای رج دوم ما یک رج پایه کوتاه میبافیم، دوباره این قسمت از بافت رو تکرار میکنیم. ببینید ما آخرین پایه‌ای که باید داشته باشیم یه دونه پایه کوتاه هست. اگر از این قسمت ها حالا پایه کم یا زیاد دارین، خودتون این چند تا پایه رو درست کنید که آخرین پایه‌تون یه دونه پایه کوتاه بشه. این رج که بافت درست در بیاد، رج های بعد کار براتون راحت تر میشه. اولین پایه ما اینجا هست، یعنی این بافتی که ما یکی کردیم اولین پایه اینجا هست. از همینجا شروع به بافت میکنیم. پایه بست لازم نیست که بزنیم، همین پایه رو پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدیمون یه دونه پایه کوتاه بوده که دوباره به صورت پایه کوتاه این رو میبافیم. پایه بعدی این پایه هست، یعنی مربوط به این بافت که ما یکی کرده بودیم پایه ها رو. بعدی پایه کوتاه، دوباره بعدی بافت مدل که این قسمت پایه میشه، ما این رو به صورت پایه کوتاه میبافیم. پس رج دوم بافت ما یعنی رج زوج پایه کوتاه هست، رج های فرد بافت مدل هست. این رج رو من کامل تا اینجا میبافم تا رج سوم که دوباره بافت این مدل هست رو شروع کنم. خب من یک رج پایه کوتاه رو هم بافتم، دوباره میخوام مدل رو شروع کنم. ببینید ما مدل رو باید طوری ببافیم که دقیق روی رج قبل، یعنی مدل رج قبل بافته بشه. خب میایم از همینجا کار رو شروع میکنیم. اینجا دیگه پایه کوتاه یا اتصال و اینا نداریم. الان پایه من اینجا هست که دقیق روی گل رج قبل هست. 4 تا نخ روی قلاب میاریم، 1 4 تا پایه بلند نیمه، 2 3 و این هم 4. حالا همه پایه ها رو یکی میکنیم، یه پایه کوتاه میبافیم و روی پایه بعدی این مدل رو میبافیم. ببینید این مدل هایی که ما میبافیم به این صورت باید روی هم قرار بگیرن. این رج رو هم ما به این صورت کامل میکنیم. تکرار همین رج اول هست، یعنی ما توی رج های فرد بافت مدل رو داریم، توی رج های زوج یک رج پایه کوتاه داریم. این رج رو هم به این صورت کامل میکنید. وقتی کامل شد یک رج پایه کوتاه میزنید، دوباره بافت مدل رو شروع میکنید. فقط حواستون باشه که حتما مدل هایی که به این صورت بافته میشن باید روی هم قرار بگیرن. حالا این رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست به این صورت ببافین و کاملش کنید. خب عزیزان ببینید من مدل رو بافتم. به این صورت هست مدلی که ما میبافیم و روی هم قرار میگیره. حالا اندازش برای بافت من ببینید 13 سانت و نیم شده. اینجا که مال کفی است کاری بهش نداریم. از این قسمت تا اینجا که ما مدل رو بافتیم 13 سانت و نیم شده. حالا این سلیقه‌ایه و بستگی به این داره که شما کفی رو چه تعداد سر انداخته باشین و چند رج بافته باشین. خب اگر تعداد رج ها کمتر باشه، تعداد زنجیرها کمتر باشه، مسلماً تعداد پایه هایی که از این قسمت میبافین رج ها و اندازه‌اش هم کوچیک‌تر میشه. اگر هم بزرگتر بافته باشین که قطعاً قسمت رو باید بلندتر ببافین.
آخرین رجی که ما بافتیم رج پایه کوتاه هست. حالا میخوایم شروع کنیم چند رج دیگه بافت پایه کوتاه ببافیم. حالا میخوایم کار رو برگردونیم، از سمت بیرون بافت بزنیم. پس شما مدل رو ببافین، آخرین رج که پایه کوتاه هست اون رو هم ببافین. خب حالا میخوایم کار رو برگردونیم، یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم به سمت بیرون بافت. از این طرف شروع میکنیم، روی این پایه هامون رو بافت پایه کوتاه میزنیم. 1 2. اگر بخواین که این قسمت بالای کار که همین ساده بافی هستش که داریم میبافیم با بافت پایه کوتاه یک مقدار جمع‌تر بشه و بافتتون به سمت داخل برگرده، میتونید پایه هم جا بذارید برای این قسمت. یعنی هر 15 تا پایه یک پایه جا بذارید. یعنی 15 تا پایه کوتاه ببافین، یک پایه رو نبافین، دوباره شروع کنین 15 تا ببافین، یک پایه جا بذارین که این باعث میشه قسمت بالای کار جمع بشه و ما فقط هم توی یک رج این کار رو انجام میدیم. اگر دوست داشته باشین که به این صورت انجام بدین، یعنی شما 15 تا پایه ببافین، این پایه رو نبافین، بیاین از روی پایه بعدی شروع به بافت کنید. خب حالا من 15 تا پایه رو میبافم، این کار رو انجام میدم. این رج رو به این صورت میبافم، به این قسمت که رسیدم اینجا اتصال داریم، اتصال رو میزنیم و رج بعد رو شروع میکنیم. خب من رج رو کامل کردم، رسیدم به سر رجم. میام به اولین پایه کوتاه هم که از اینجا دارم، کار رو با پایه کوتاه اتصال میدم، یعنی پایه بست نمیزنم، میام روی اولین پایه رو دوباره بافت پایه کوتاه میبافم به این صورت. دوباره شروع میکنم روی همه پایه ها یه دونه بافت پایه کوتاه میزنم و دیگه هیچ پایه‌ای رو هم جا نمیذارم. این قسمت ساده بافی بالای کار سلیقه‌ای هست، از 2 تا 6 رج شما میتونید این قسمت رو ببافید. به این صورت میشه قسمت بافت ما. خب قسمت ساده بافی بالای کار رو بعد از اینکه بافتیم نخمون رو قیچی میکنیم و اگر دوست داشته باشیم برای کیفمون آستر میدوزیم. برای دوختن آستر هم یک آستر کیسه‌ای میتونیم بدوزین و به کیفتون وصل کنید. ولی اگر نخواین که آستر بدوزین و فقط بخواین که زیپ روی کیفتون کار کنین، میتونید از زیپ های مخفی یا از این زیپ های متری استفاده کنید، سر زیپ رو روش قرار بدین و به داخل کیفتون بدوزین. ببینید این زیپ رو شما یک مقدار باز کنید، به این صورت برعکسش کنید، از این قسمت ابتدای زیپ این رو به داخل کیف ببرین، از این قسمت به این صورت روی کیف با کوک های ریز به این قسمت به داخل کیف این رو بدوزید. تا اینجا که کامل شد، طرف دیگر رو هم به این صورت برگردونید و از این قسمت به داخل کیف بیارید و بدوزید. نگاه کنید طوری باید دوخته بشه که زیپ یک مقدار بالاتر از لبه بافت قرار بگیره که سر زیپ به بافت گیر نکنه. این هم میشه نحوه دوختن زیپ. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. ممنون میشم که پست رو لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید.